سلام. در قسمت 7 سفرنامه سریلانکا میرم به خونه‌ای که داستان استعمار بریتانیا رو تعریف میکنه. ورودی خونه یه درخت بانیان بزرگه و یه معبد بودایی کوچیک. مادر بزرگ میزبان فعلی من در این ملک بودیست بود. این ملک در دهه 1860 میلادی ساخته شده، یعنی تقریباً 150 سال پیش. به دستور یه تاجر چای اسکاتلندی که برای سرمایه‌گذاری در صنعت چای مهاجرت میکنه به سریلانکا و با یه زن بومی ازدواج میکنه. مایملکش که بجز این خونه زمینای چای اطرافم هستن، بعد از مرگش میرسه به بچه‌هاش که اگرچه سریلانکایی هستن ولی همچنان حال و هوای دوره استعمار رو تداعی میکنن. مثلا اسم میزبان من یه اسم کاملا بریتانیاییه، مایکل هاردی. این خونه یه میراث تاریخیه و من خیلی خوش شانس بودم که چند روزی رو اینجا زندگی کردم. همونطور که میبینید معماری خونم یه معماری کاملا انگلیسیه. معماری داخلی خونه معماری جالب و عجیبی بود. اتاقای تو در تو و پشت سر هم که هر کدومشون به وسیله یه در به اتاق بعدی متصل میشد. تاریخی ترین فرد خونه خدمتکاری بود که از زمان پدر بزرگ میزبان من اینجا زندگی میکرد و اتاقی در قسمت پشتی خونه داشت. فیلم ملک احاطه شده بود با زمینای چای، جنگلای همیشه سرسبز و درختای نارگیل. مایکل که صاحب خونه بود به همراه 3 از دوستان دوران مدرسه‌اش، خدمتکار پیرشون، مدیر اجرایی زمینهای چای و یه سگ با همدیگه در اینجا زندگی میکنن. در کارهای مربوط به باغ هم محلیایی که ساکن املاک مایکل هستن بهشون کمک میکنن، مثل هرس کردن شاخ و برگ درخت‌ها یا چیدن نارگیل. درخت نارگیل که گونه رایج مناطق گرمسیریه، بلندیش تا 25 متر هم میرسه و فقط همین تارزانای بومی میتونن میوه‌شو بچینن. به جز اینکه میوه و آب نارگیل رو به صورت خواب میخورن، نارگیل ماده اولیه خیلی از غذاها، چاشنی‌ها، خورش‌ها و همینطور دسرای سریلانکاییه. حتی از قسمت چوبی میوه نارگیل برای درست کردن کاسه و ملاقه و بعضی از انواع صنایع دستی استفاده میکنن. البته در سریلانکا بجز نارگیل خشک که نمونهش به ایران هم وارد میشه، انواع دیگه نارگیل هم وجود داره و عموماً از نارگیلای بزرگی که آب زیاد و میوه ژلاتینی خوشمزه‌ای دارن برای مصرف خوراکی استفاده میشه. محلیایی هم کار چیدن نارگیلا رو انجام دادن، چند تای نارگیل به عنوان دستمزد برمی‌دارن. اینم دستمزد من برای عکاسی که زیر نگاه حسرتبار همسایه‌های بامبو نشینمون خوردمش. توتماکاک میمونایی که اندمیک سریلانکا هستن و فقط در سریلانکا وجود دارن. مایکل مهمونای دیگه‌ای هم داشت، یه دختر بوسنیایی و یه زوج ایتالیایی.
روز بعد رفتم برای پیاده روی در مسیری که از وسط زمین‌های چای و کوهستان‌های جنگلی می‌گذشت. هدفم دیدن جایی بود که در صنعت چای سریلانکا نقش مهمی داره، ولی کمتر در موردش صحبت میشه. مردمی که در این صنعت مشغول به کارن و عموماً تامیل‌هایی هستند که به وسیله مستعمرین بریتانیایی از هند به سریلانکا کوچانده شدند. این افراد عموماً در اتاق‌هایی که ردیفی کنار همدیگه ساخته شده و امکانات اولیه‌ای مثل آب و برق داره زندگی می‌کنن. کارگران نیازی نیست بابت زندگی در این کلونی‌ها که کنار زمین‌های چای قرار دارن و از زمان استعمار بریتانیا در سریلانکا مرسوم شدن پولی بپردازن. مایحتاج اولیه کارگران معمولاً تا حدی توسط کارفرما تأمین میشه، ضمن اینکه تحصیل در سریلانکا تا مقطع دیپلم رایگانه. اکثریت کارگران صنعت چای سریلانکا زنان هستند که بسته به فصل و مقدار محصولی که جمع‌آوری می‌کنند روزی حدود $3 درآمد دارند. مردان که درآمد بیشتری دارند معمولاً کارهای سخت‌تر مثل وجین و هرس را انجام میدن. مشغول عکاسی از باغات چای اطراف بودم که صدایی از سمت روستا شنیدم و به طرفش رفتم. جمعیتی دیدن که خونه به خونه میرفتن، صاحب خونه هدیه‌ای بهشون میداد و اونها هم در عوض تقدیسش میکردن. این مراسم پیشواز فستیوال پونگاله. فستیوال پونگال مهمترین فستیوالیه که توسط جمعیت تامیل که عموماً کشاورز هستن جشن گرفته میشه. طی فستیوال پونگال سوریا خدای خورشید رو ستایش میکنن و این جشن نشان دهنده زمان برداشت محصول و آغاز بهاره. جمعیت با سر و صدا و همهمه به راهش ادامه داد تا بره به روستای بعدی. منم برگشتم به خونه مایکل. خیلی ممنون که با من همراه بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خیلی خوشحال میشم که لایک و سابسکرایب کنید و نظرتون رو برای من بنویسید. تا قسمت بعدی سفرنامه سریلانکا، خدا حافظ.